یکی از مناقشه هایی که دهه هاست پابرجا و حل نشده مونده مناقشه هند و پاکستان است و در این ویدیو هم قراره به زبان خیلی ساده و خلاصه ببینیم که دلیل این مشکلات چیه، مقصر کیه و چرا اصلا حل نمیشه و مطمئن باشین که در آخر این ویدیو یک تصویر کلی از مسائل هند و پاکستان در ذهن ما شکل خواهد گرفت. ریشه مشکلات هند و پاکستان به دوران استعمار بریتانیا در شبه قاره هند برمیگرده. از اواخر قرن 18 کمپانی هند شرقی بریتانیا کنترل بخش بزرگی از هند رو به دست گرفته بود و از سال 1858 حکومت مستقیم بریتانیا بر هند شروع میشه. یک کاری که بریتانیا انجام داد اجرای سیاست‌های تفرقه بیانداز و حکومت کن بود که باعث ایجاد شکاف بین جوامع مذهبی هند شد. یک کاری که بریتانیا در همین راستا انجام داد این بود که اومد یه قانون گذاشت که بر اساس اون در انتخابات مسلمان‌ها و هندوها هر کدوم باید جداگونه نماینده‌های خودشون رو انتخاب می‌کردن. یعنی مسلمان‌ها به نماینده‌های مسلمان و هندوها به نماینده‌های هندو فقط میتونستن رأی بدن. این کار تبعاتی داشت. باعث شد که مردم به جای فکر کردن به منافع مشترک فقط به دین و همدینان خودشون فکر بکنن. مسلمونا و هندوها احساس کنن دو گروه کاملا جدا هستن که منافع متفاوتی دارن. شکاف بین دو گروه مذهبی بیشتر بشه، همکاری اجتماعی کمتر بشه و نهایتاً دو گروه رفته از هم دور بشن. قبل از انگلیس قرنها مسلمان‌ها و هندوها کنار هم زندگی می‌کردن. قطعاً اختلافات و مشکلاتی هم داشتن اما محدود. کاری که انگلیس کرد این بود که روی این اختلافات بیشتر متمرکز شد. یعنی در مجموع همون کاری که خلاصه وار بهش میگن تفرقه بیانداز و حکومت کن. همین سیاست ها باعث شد که مسلمان ها احساس کنن که در هند مستقل آینده با اکثریت هندو به عنوان اقلیت مذهبی قرار تحت سلطه باشن. پس در نتیجه خواستن که کشور مستقل خودشون رو داشته باشن. اوایل قرن 20 یک حزبی به اسم اتحادیه مسلمین یا لیگ مسلمانان، مسلم لیگ، که یه حزب سیاسی مذهبی بود تأسیس میشه که اینا خواستار جدا شدن از هند بودن. نظریه دو ملت رو ترویج میکردن که بر اساس این نظریه مسلمونا و هندوها دو ملت مجزا با هویت‌های سیاسی و فرهنگی متفاوت هستن که نمیتونن تو یک کشور زندگی مسالمت آمیز داشته باشن. افرادی مثل محمد علی جناح که به عنوان بنیانگذار پاکستان ازش یاد میکنن یا اقبال لاهوری افراد مهمی از همین حزب بودن که تأثیر خیلی زیادی در 1947 در تقسیم هند و پاکستان داشتن. در طرف مقابل حزب کنگره ملی به رهبری گاندی بود که اونا هم بر ملیگرایی سکولار تاکید داشتن، مخالف تقسیم هند بودن، باور داشتن که تقسیم شکست ایده یک هند یک پارچه هست. رویدادهایی مثل روز اقدام مستقیم یا دایرکت اکشن دی که در سال 1946 به درگیری‌های خونین بین مسلمان‌ها و هندوها منجر شد هم نقش خیلی مهمی در تقسیم هند ایفا کرده. نهایتاً سال 1947 بریتانیا تصمیم میگیره که هند رو به دو کشور مستقل هند و پاکستان تقسیم بکنه. پاکستان کشوری برای اقلیت مسلمان و هند کشوری برای اکثریت هندو. یک کمیسیونی به اسم رادکلیف کامیشن نقشه مرزی رو میاد بر اساس ترکیب مذهبی جمعیت تعیین بکنه که میگن این کمیسیون به خاطر اینکه حالا عجله داشته یا اطلاعات ناکافی داشته مرزها رو یه جوری تعیین کرده که منجر به اختلافات شده. مرزهای گویا نامشخص بودن. حالا اینکه واقعا قضیه همین بوده، یعنی عجله و عدم اطلاعات کافی بوده، یا نه بنابر دلایلی اصلا مرزها نامشخص و مشکل دار تعیین شدن، این چیزیست که باید بررسی بشه. ولی ما همون چیزی که گفته شده رو قبول میکنیم، یعنی اطلاعات نبوده.
حالا این معنیش چیه؟ یعنی بدون اینکه اطلاعات کافی داشته باشن که ترکیب مذهبی جمعیت مناطق مختلف چجوری هست، این کمیسیون اومده مرز تعیین کرده. حاصل این کار چیه؟ این میشه که یه سری مناطق که مثلا اکثریت هندو داشتن رو داده به پاکستان که قرار بوده کشور مسلمون باشه، یا برعکس مناطقی که اکثریت مثلا مسلمون داشته رو داده به هندوها که این باز مشکل ایجاد میکنه. یا اصلا یه سری مناطق بودن که جمعیت مختلف داشتن، درصدهایی از هندو و مسلمون و یه سری اقلیت‌های دیگه، اصلا تقسیم یه چنین مناطق خیلی مشکل بود. این ناهماهنگی و عدم دقت در رسم مرزها باعث شد که میلیون‌ها نفر ناچار بشن مهاجرت اجباری داشته باشن، مجبور بودن مهاجرت بکنن، مهاجرت هایی که با خشونت همراه بوده. در همین پروسه گفته میشه، حالا تو منابع مختلف متفاوته، بین 500,000 تا 2 میلیون نفر کشته شدن. تقسیم هند یکی از بزرگترین فجایع انسانی قرن 20 بود که تغییرات اجتماعی خیلی بزرگی تو اون منطقه، تو اون جغرافیا ایجاد کرد. اینجا مسئله ایالت‌های شاهزاده نشین و کشمیر مطرح میشه. ایالت‌های شاهزاده نشین باید بعد این تقسیم تصمیم میگرفتن که یا بخشی از پاکستان بشن یا بخشی از هند، یا هم مستقل بمونن. شاهزاده کشمیر خودش هندو بود، اما اکثریت جمعیت کشمیر مسلمون بودن. ایشون اولش میخواست که مستقل بمونه، اما چند ماه بعد تقسیم قبایل پشتون و شبه نظامیان پاکستانی که اون موقع پاکستان ارتشی هم نداشت دیگه، کشور تازه تشکیل شده بود، همین شبه نظامیان ارتش و نظامیان این کشور بودن، به کشمیر حمله میکنن که کشمیر رو ملحق کنن به پاکستان. حاکم هندوی کشمیر برای اینکه از قلمرو خودش دفاع بکنه از هند کمک درخواست میکنه و قبول میکنه که در ازای این کمک سند الحاق کشمیر به هند رو امضا بکنه. این الحاق هم به این معنی بود که کشمیر در امور دفاعی و روابط خارجی قرار تابع هند بشه. البته این ایالت تا حدی خودمختار باقی میموند که ماده 370 قانون اساسی هند هم این خودمختاری رو برای کشمیر تضمین میکرد. این جنگ با مداخله سازمان ملل و اعلام آتش بس در سال 1949 تموم میشه و سازمان ملل براشون خط کنترل یا LOC Line of Control رو به عنوان مرز موقت تعیین میکنه. در نهایت هند تونست 2/3 کشمیر رو حفظ بکنه، پاکستان هم بخشایی از شمال و غرب کشمیر رو تحت کنترل گرفت. اما مسئله کشمیر همچنان حل نشده باقی موند. این اولین جنگ بین دو کشور بود. ولی چرا کشمیر اینقدر مهمه که هیچ یک از طرفین هم کوتاه نمیان، با اینکه این هم دارن کشته میدن؟ اولا باید بدونیم که این منطقه یه روستای کوچیک نیست که ساده ازش بگذرم، واقعا بزرگه و اینکه به کی برسه خیلی میتونه نقش تعیین کننده ای داشته باشه. دوما به خاطر موقعیت جغرافیاییش است. کشمیر در شمال غربی هند واقع شده و به خاطر موقعیت کوهستانی و مرزهای حساس با چین و افغانستان اهمیت استراتژیک بالایی هم داره. جنگ دومی که بین هند و پاکستان بوده برمیگرده به 1965 که بازم بر سر کشمیر بوده که بعد چند ماه جنگ دوباره با میانجیگری سازمان ملل و کشورهای دیگر تموم میشه، ولی باز مسئله کشمیر حل نمیشه. من این جنگا رو خیلی خلاصه در حد تیتر میگم، وارد جزئیاتش نمیشیم چون اصلا موضوعمون توضیحات این جنگ ها نیست. جنگ بعدی هم 1999 بود که بهش میگن جنگ کارگیل و به این خاطر بود که شبه نظامیان پاکستانی که توسط ارتش پاکستان حمایت میشدند وارد بخشای تحت کنترل هند در کشمیر شده بودند و این دلیل جنگ بوده. بعد از این جنگ هم بارها حملات نظامی از طرف شبه نظامیان پاکستانی به هند یا بخشایی از کشمیر که تحت کنترل هند بود شده، مثل حملات 2001 یا 2008 یا 2019 که یک حمله انتحاری بود. و نهایتا سال 2019 هند با لغو ماده 370 قانون اساسی خودش که به کشمیر خودمختاری میداد
عملاً این منطقه رو به صورت کامل تحت کنترل خودش در میاره که با واکنش پاکستان و بخشی از جامعه کشمیر مواجه میشه. تو سالهای اخیر هم تنش‌ها زیاد شده که به صورت حملات هوایی یا درگیری‌های مرزی بوده. مثلا در سال 2019 یا 2025، یعنی اتفاقات اخیر که تو اخبارم داریم میشنویم، و این جنگ‌ها و درگیری‌های پشت سر هم که باعث شده نیروهای نظامی تو کشمیر خیلی زیاد بشه، مشکلات حقوق بشری مثل بازداشت‌های خودسرانه، محدودیت‌های آزادی بیان و خشونت‌های نظامی ایجاد کرده. مردم کشمیر هم از طرف ارتش هند و هم از طریق گروه‌های شبه نظامی تحت حمایت پاکستان دارن رنج میبرن. مواردی مثل ناپدید شدن‌ها، شکنجه‌ها و گورهای دست جمعی گزارش شده. از همون دهه 80 جنبش‌های استقلال طلبانه‌ای در کشمیر شکل گرفته که دائما با سرکوب شدید هند مواجه شدن. سازمان ملل هم بارها درخواست کرده که آقا تو کشمیر رفراندوم بذاریم ببینیم مردم چی میگه، که هند درخواسته رو رد کرده، میگه مسئله داخلی است. یه نکته مهمم در این درگیری ها بحث اینه که هر دو کشور دارای تسلیحات هسته‌ای هستند. هند از 1974، پاکستان هم از 1998 به سلاح هسته‌ای دست پیدا کردن و این موضوع باعث شده که هر درگیری نظامی به یک بحران منطقه‌ای و جهانی تبدیل بشه. و جالب اینه که این توانایی هسته‌ای هم یک عامل بازدارنده برای جنگ تمام عیار هست و در عین حال یک ریسک بزرگ است که اگر واقعا جنگ تمام عیاری شکل گرفت، احتمال استفاده از این سلاح‌ها رو ایجاد میکنه. یک مورد دیگه تو این مناقشه هم بحث شبه نظامیان پاکستانی است که از دهه 80 اقدامات مسلحانه‌شون رو شروع کردن. گروه‌هایی مثل جیش محمد و لشکر طیبه که تحت حمایت مستقیم پاکستان هستند. بارها اینا مسئول حملات تروریستی در خاک هند شناخته شدن. این حملات هم یکی از دلایل اصلی اقدامات نظامی هند علیه پاکستان هست و اینکه تنش‌ها نمیخوابه و هند این گروه‌ها رو به عنوان تروریست به رسمیت شناخته. ولی نباید ساده از این مسئله بگذریم. خوبه که یکم در موردش حرف بزنیم. سرکوب‌هایی که هند نسبت به مردم کشمیر داشته، به معترضان غیر مسلح شلیک می‌کردن و صدها نفر رو زخمی و کور می‌کردن و طبق مقاله‌ای که در 2019 نوشته شده که میگه در 5 سال گذشته، یعنی از 2014، 2000 نفر به خاطر ساچمه‌های شاتگان بیناییشون رو به طور کامل از دست دادن و از سال 1990 تا الان بیش از 70,000 نفر توسط نیروهای امنیتی هند در کشمیر کشته شدن. همه اینا مردم رو بیشتر سوق داده که عضو این گروه‌های شبه نظامی اسلامگرای تحت حمایت پاکستان بشن و این یه چرخه معیوب خشونت رو شکل داده که تو به مردم حمله میکنی، بعد اونا هم میرن عضو گروهی میشن که بعداً به تو حمله کنن. تو همون حمله انتحاری که 2019 اتفاق افتاد، یه جوون 19 ساله به اسم عادل احمد این کار انجام داده بود و چند ده سرباز هندی رو از بین برده بود. این آدم شخصی بود که طبق گزارش‌ها 2016 مامورای هندی نگهش داشته بودن، مجبورش کرده بودن صورتش رو زمین بذاره، تحقیرش کرده بودن. همون سال توی تظاهراتی از ناحیه پا مورد اصابت گلوله قرار میگیره و سال بعد به همراه برادراش خونه رو ترک میکنه که به عضویت جیش محمد در بیاد. و 2019 از طریق آموزش هایی که بهش داده بودن و از طریق همین چرخه معیوب خشونت خودش و یه عده دیگر رو از بین میبره. داستان عادل احمد داستان خیلی از مردم به خصوص نسل جوان کشمیر هست. بگذاریم. این اختلافات سیاسی و نظامی روی مسائل اقتصادی هم تاثیرگذار بوده، چون این دو کشور با هم روابط اقتصادی هم دارن، ولی صادرات و واردات خیلی کم شده، به خصوص در دورهایی که مناقشه هایی وجود داشته. مثلا صادرات هند به پاکستان از حدود 1.9 میلیارد دلار 2017-18 به 1.6 میلیون دلار
در 2022-23 سقوط کرده. پاکستان الان روابط تجاری خودش رو با هند تعلیق کرده. پاکستان حریم هوایی خودش رو به روی خطوط هوایی هند بسته. تجارت مرزی کم شده. هزینه سوخت و فشار اقتصادی بر هر دو طرف زیاد شده. یک بحث دیگه هم که باز مورد مناقشه است بحث آب هست، چون اینا رودخونه‌های حیاتی مشترکی با هم دارن که باز از عوامل اختلافات هست. یک معاهده وجود داره به اسم معاهده آبهای سند که با میانجیگری بانک جهانی سال 1960 بین هند و پاکستان امضا شده و میاد آب رود سند رو و شاخه های اون رو بین دو کشور تقسیم میکنه و جزء معدود معاهده هایی هست که بین دو کشور پایدار و ثابت مونده. منتها در سالهای اخیر هند اومده روی این رودخونه سند شروع کرده سد ساخته، یه سری پروژه های آبی رو کار کرده که برای پاکستان نگرانی های ایجاد کرده، چون مسئله آب و تنش آبی میتونه پیامدهای اقتصادی و انسانی جدی برای پاکستان داشته باشه. و نهایتاً مسئله پایانی نقش چین و آمریکا هست. چین با پاکستان روابط استراتژیک خیلی نزدیکی دارن، به ویژه از طریق کریدور اقتصادی چین پاکستان، و این همکاری اقتصادی و نظامی باعث شده که چین از پاکستان در برابر هند حمایت کنه و توی مناقشات مرزی هم نقش مهمی داشته باشه. از اون طرف هندم با آمریکا و عربستان روابط نزدیکی داره و این روابط باعث شده که مناقشه این دو کشور به صحنه رقابت‌های ژئوپلیتیکی تبدیل بشه. این مسئله از 1947 ادامه داره تا به امروز و تو اخبارم داریم میبینیم که تنش‌ها ادامه دار هست. هر از گاهی قطع میشه و دوباره شروع میشه و همچنان مسئله کشمیر حل نشده و اینجوری که به نظر میاد تا زمانی هم که حل نشه این مناقشه ادامه دار خواهد بود. سال هاست که کتاب‌های درسی و رسانه‌های دو طرف دارن نسبت به هم نفرت پراکنی میکنن، همدیگر رو دشمن نشون میدن، فرزندان و کودکان با نفرت نسبت به دیگری پر میشن، تربیت میشن و به جامعه تحویل داده میشن. دو طرف هیچ اعتمادی به هم ندارن و همین مسئله باعث میشه که تلاش هایی که برای مذاکرات صلح صورت میگیره به هیچ جا نرسه و به نظر میاد این مشکل به این زودی ها قرار نیست تموم بشه. ما تو ترکیه ضرب المثل داریم، میگیم یه دیوونه یه سنگی میندازه تو چاه، بعد 1000 تا عاقل نمیتونن درش بیارن. انگلیسا دهه‌ها پیش تفرقه انداختن که هنوزم کسی نتونسته حلش کنه و این تفرقه شده یه میراث زیبا که از دوران استعمار برای این منطقه به یادگار مونده. چه قدرتی داره این تفرقه.